یک روز پس از قتل حکومتی مهسا ژینا امینی، دختر 22 ساله‌ای که در پی دستگیری و ضرب و جرح ماموران گشت ارشاد اسلامی به کومو رفت و سپس جان باخت، موجی از اعتراضات گسترده علیه جمهوری اسلامی در شهرهای مختلف کشور آغاز شد. کیهان لندن در یک گزارش میدانی تجربه تعدادی از شهروندان ساکن ایران را در مورد آزارهای ماموران گشت ارشاد اسلامی از زبان خود آنان مرور کرده است. آزارهایی که بلافاصله پس از پیروزی انقلاب اسلامی با شعار یا روسری یا توسری آغاز شد و در تمام 4 دهه گذشته به صورت هم قانونی و هم خودسر ادامه یافته و شهروندان بسیاری به ویژه زنان را راهی زندان کرده و به بسیاری از زنان دیگر آسیب‌های جسمی و روحی وارد کرده است. یک بانوی ساکن تهران می‌گوید: زن مأمور گشت ارشاد اسلامی ضربه‌ای به شکم خواهرم که باردار بود زد و گفت یک همچین مادر ولنگو بازی نیازی نیست مادر بشه، لیاقت نداره. خواهرم یک ساعت بعد دچار خونریزی شد و به اورژانس زنگ زدیم. آمدند و او را به بیمارستان منتقل کردند، اما متاسفانه خواهرم جنینش با این ضربه سقط شد. شهروند دیگری تعریف می کند: ماموران گشت ارشاد جلوی من و مادرم را در حوالی میدان سعادت آباد گرفتند و به وزرا بردند. ظاهرم هم کاملا پوشیده بود. یک مانتوی بلند جلو باز که زیرش یک پیراهن بلند پوشیده بودم و فقط جوراب به پا نداشتم. در وزرا به مادرم فوشهای رکیک می دادند و می گفتند خاک بر سر شوهر بی غیرتت کنند که تو دخترتو تو خیابونا ول کرده. یک بانوی دیگر یادآوری می کند: جوانان فکر نکنند که جمهوری اسلامی همینطور آمد و تثبیت شد. در چند سال اول هم این الان فقط سرکوب کرد و خون ریخت تا بماند. تابستان 58 کشور ملتهب بود. روبروی دانشگاه تهران همیشه شلوغ بود و گروه های مختلف تظاهرات می کردند. من در اتوبوسی به سوی میدان 24 اسفند که بعد شد انقلاب می رفتم. اتوبوس مجبور شد در ترافیک توقف کند. ناگهان دو سه جوان حزب‌اللهی با دهانی کف کرده از بدنه اتوبوس بالا رفته و از شیشه‌ای که باز بود دستشان را دراز کردند تا موهای دختر جوانی را که روی شانه‌هایش ریخته بود بکشند. آنها داد می‌زدند یا روسری یا توسری. راننده با حرکت سریع اتوبوس آنها را پایین انداخت. چند سال بعد در دهه 60 در میدان 7 حوض نارمک خودم شاهد بودم که چند مامور چادری که آن زمان با آنها کلاغ می گفتند زن جوانی را که رژ قرمز داشت نگه داشته و در کف دستش توف کردند و گفتند حالا لبهایت را پاک کنید.